سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. اخیراً انجام 32 مطالعه در نقاط مختلف دنیا توسط مراکز علمی تحقیقاتی باور متخصصان را برانگیخته که ویتامین ای که گروهی از آنتی اکسیدان های توکوفرول و پتانسیل بالای آن در پیشگیری و ارتباط آن با خطر ابتلا به سرطان پروستات بوده است. ارتباط بین مصرف ویتامین ای و خطر ابتلا به سرطان پروستات توسط محققان برای انجام یک متاآنالیز و تخمین خطرات نسبی مرتبط با خطر سرطان پروستات با توجه به دریافت ویتامین ای و تجزیه و تحلیل زیرگروه‌ها بر اساس طرح مطالعه و حجم نمونه انجام شد. در این مطالعات ویژگی‌های جمعیت، منطقه جغرافیایی و میزان مصرف ویتامین ای مورد بررسی قرار گرفت. رابطه بین رژیم غذایی و دریافت ویتامین ای در بیماران مبتلا به سرطان پروستات هدف این مطالعه بود. در مجموع 32 مطالعه موجود در این متاآنالیز ارائه شد که ارتباط بین دریافت ویتامین ای و خطر کلی سرطان پروستات رو ارزیابی کرد. سن شرکت کنندگان بین 35 تا 89 سال بود. اکثر مطالعات انجام شده در کشورهایی چون ایالات متحده با 12 مطالعه، اروپا با 11 مطالعه و کانادا با 5 مطالعه و همینطور همزمان مطالعاتی در استرالیا و اوروگوئه هر کدام با یک مطالعه انجام شد. نتایج تجزیه و تحلیل ها نشان می‌دهد که مکمل ویتامین ای در مطالعات اروپایی به طور قابل توجهی با کاهش خطر سرطان پروستات مرتبط است. اما در عین حال این متاآنالیز ها شواهد کمی برای اثر مفید مصرف ویتامین ای بر خطر سرطان پروستات نشان دادند. محققان اعتقاد دارند که ممکنه فقط تحت شرایط خاص ویتامین ای میتونه اثر محافظتی بر خطر سرطان پروستات داشته باشد. آنها دریافتند فندق یک منبع خوب از ویتامین های B1, B2 و B6. این ویتامین ها برای حفظ سلامت مغز و خونسازی ضروری هستند. فندق حاوی میزان مناسبی از ویتامین ای است، چون مصرف 25 تا 30 گرم فندق در روز تمامی مقدار ویتامین ای مورد بدن رو در روز تامین میکنه. محققان پزشکی در یک مرکز علمی تحقیقی در امریکا بعد از بررسی به این نتیجه رسیدن که بیمارانی که پس از تشخیص پروستات 5 بار یا بیشتر در هفته فندق آنجیل مصرف می‌کردند نسبت به افرادی که کمتر از 1 بار در ماه فندق مصرف می‌کردند 34% کمتر میزان مرگ و میر ناشی از پروستات در آنها. ای همچنین برای عملکرد طبیعی سیستم تولید مثل ضروری میباشد. ویتامین ای از تجزیه و همولیز گلبولهای قرمز خون جلوگیری میکنه. بنابراین به عنوان نوعی محافظ در برابر کمخونی عمل میکنه. از دیگر فواید ویتامین ای که در فندق به وفور یافت میشه، پیشگیری و ممانعت از عوامل ایجاد کننده سرطان میباشد. طبق تحقیقات انجام شده، محققان ادعا میکنند که مصرف روزانه یک مشت فندق برای مردان تأثیر بسیار زیادی داره. برای مثال یکی از خاصیت فندق برای مردان تولید اسپرم های بارور می باشد. فندق به دلیل سرشار بودن از ویتامین ای یک مکمل غذایی عالی برای بهبود کیفیت اسپرم ها در مردان است. فندق دارای برخی ویتامین ها و مواد معدنی است که آنتی اکسیدان های قدرتمندی به حساب می آیند. آنتی اکسیدان ها رادیکال های آزاد خطرناک رو در بدن از بین می برند و آنها همینطور به پیشگیری از بیماری ها و امراض عمده‌ای مانند سرطان و بیماری های قلبی کمک می کنند. فندق یک منبع عالی ویتامین ای به حساب می آید. این ویتامین با کاهش التهاب به مبارزه با پیری و بیماری کمک می کند. در مجموع مطالعات نشان میدهند که ویتامین ای که از دسته توکوفرول ها و توکوترینول ها آنتی اکسیدانی است، با پتانسیل بالای خود در پیشگیری و ارتباط آن با خطر سرطان پروستات نقش مهمی دارند. مصرف یک وعده فندق به صورت روزانه تقریبا میتونه مقدار کل نیاز روزانه منگز بدن رو تامین کنه. هرچند منگز جزء آنتی اکسیدان ها به حساب نمیاد، اما عامل مهمی برای کمک به آنزیم های آنتی اکسیدانی است.
دیگر خواص فندق همچنین دارای بالاترین میزان پروآنتوسیانین نسبت به سایر آجیل هاست. پروآنتوسیانین ها نوعی پولوفنول هستند و جزء آنتی اکسیدان ها به حساب می آیند. پروآنتوسیانین طعم گسی در دهان ایجاد کرده و در غذاهای مانند شکلات تیره و روغن هسته انگور نیز یافت می شوند. به یاد داشته باشید بیشترین غلظت مواد مغذی آجیل ها در پوست آنهاست، اما امروز بسیاری از آجیل ها پوستکنده هستند. همینطور روش صحیح برای از بین بردن پوست آجیل ها این است که می توان فندق و آجیل ها را به مدت 10 دقیقه در فر قرار داد. مواد مغذی فندق در پوست آن بیشتر از بدون پوست آن می باشد. بنابراین اگه در آینده نزدیک آجیل را نمی خورید برای پوست کندن آن عجله نکنید. فندق را باید در اتاق نگهداری کرد، همراه با رطوبت کم و دمای 5 تا 10 درجه سانتیگراد. مغز آجیل های پوست کنده شده به سرعت بوی خارجی رو جذب می کنند. به همین خاطر مغز آجیل ها رو در نزدیکی محصولاتی با بوی شدید قرار ندهید. ظروف شیشه‌ای با درب چوب پنبه‌ای نه فلزی برای ذخیره سازی مناسب هستند. می توانید فندق را در کیسه های برزنتی یا گلدان های سفالی هم قرار دهید. همینطور پروتئین، فیبر و ترکیبات پرچرب آن احساس سیری در بدن ایجاد میکنه و مانع از پرخوری می شود. بنابراین در صورت مصرف فندق برای مدت طولانی تر احساس سیری می کنید. همانطور که پیش از این اشاره شد، فندق منبع خوبی از چربی های خوب HDL می باشد. این چربی ها رو در زمره میان وعده های سالم و خوراکی های قرار دهید که می تواند با چاقی مبارزه کند. از فواید دیگر فندق می توان به تقویت مغز اشاره کرد. در حقیقت فندق پر از عناصری است که می تواند مغز و عملکرد شناختی رو بهبود بدهد و به پیشگیری از بیماری های پیشرونده در سنین بالا کمک کنه. یک رژیم غذایی حاوی فندق به دلیل سطوح بالای ویتامین ای، منگز، تیامین، فولاد و اسیدهای چرب میتونه به حفظ تیزهوشی و عملکرد مغز کمک کنه. به همین جهت فندق غذای مناسب برای مغز میباشد. سخن آخر این که توصیه میشه بیش از 30 تا 50 گرم فندق در روز مصرف نکنید. در صورت مصرف بیش از حد اسپاسم عروق مغزی باعث مشکلاتی در بدن میشود. علاوه بر این توصیه میشه آجیل پوستکنده مصرف نکنید، چون به محض اینکه آجیل از پوست درآورده شود روند پوسیدگی ویتامین ها و مواد معدنی آن آغاز می شود. علاوه بر این تعدادی از موارد منع مصرف وجود دارد، از جمله افراد مبتلا به دیابت قند، بیماران کبدی، پانکراس و روده و کسانی که کلاً به مصرف آجیل آلرژی و حساسیت دارند نباید فندق و آجیل مصرف کنند. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همطور از دیگر ویدیوهای ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت ها و تجربیات خودتون رو در این مورد در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.